سلام دوستای عزیز، امیدوارم در هر جای دنیا هستین جور باشین. خوش آمدین در یک نو ویدیو از ما امروز میخواستم که یک ویدیوی گوشت مرغ را که ما قد سویا سس تیار کردم جلیم تیار میشه، مزه‌دارم، ما یک الگ تیست داره. ما گفتم که شما شیر کنم که شما انشالله اگر خوش شما ما دیگه انشالله تیار کن. ما اینا لی بسم الله که شروع ما گوشت مرغ را گرفته دوم به استغان چمکی مرغ گرفته بودم. اگر شما چمکی مرغ ده پیشم نبودک میتونین که سینه مرغ بگیرین، ریزه ریزه قیله که دوم رنگی کباب وری اینجی یک قاشق نمک ما گرفتم. امیره که انداختم امی نمکه شما اندازه خودون خو انداخته میتونین یا کم یا زیاد اندازه گوشت خو. از او بعد یک قاشق چیکن مساله شان چیکن مساله انداختم، یک قاشق گرم مساله، یعنی آخریش که بوده که مرج سیاه بوده یک نصف قاشق، یک قاشق وری ما اینجی سیر بلیزی انداختم. از او بعد اندازه دو قاشق وری ما بریشی ماس مینداختم. از بعد از او ماس که انداختم اندازه دو قاشق وری ما اینا لیمن انداختم. لیمنم شما اندازه خودون خو یا کم یا کلو هرچی قصد که خوش داشتین بندازین. از او بعد ما میگرم خوب گرد کده. از او یکی خوب مسالهش گرد شد. این المایر خوب گرد کده. از او بعد برای یک نیم گنچه وری یک طرف میلم تا که خوب مساله خور ما بین خوکش کنه. از او بعد ما اینا یک طرف گرفتم روغنیشتم از خاطر که ما اینا سرخ منم 4 قاشق cornflour ما بلیزی مینداختم. از او بعد اندازه 2 قاشق وری روغن مینداختم و پس اینا خوب گرد کده. از او بعد روغن که خوب سرخ ما اینال گوشت تیار شد. روغنم سرخم ده. ما میتا گوشت را خدستای گرفته دانه دانه منی روغن مینداختم. دو دفعه ما مینداختم. از او بعد یک دفعه که اینا برای یک 5 منت وریم. از او بعد شور ده دیگه طرف شی که خوب پخته شد بدر منم. از او بعد دیگه دفعش مینداختم. این تمامی گوشت سرخ شده. از او بعد ما میگرم روغن زیر فول اندازه یک 3 قاشق نانخوری وری میلم منی زیما یک قاشق زیره انداختم، یک 4-5 دانه لونگ انداختم، دیگه یک
6 7 دنه بیلیف یا کی پتی گرم مساله. از بعد 2 دنه مرچ سوس گرفتم انداختم. شما اندازه از خودتون خوب انداخته میتونین هر چقدر که خوش داشتین. ولی یک 2 منت وری ما یا 1 منت وری نشور داده. از بعد این حالی ما اندازه یک قاشق وری ادرک ولی زی انداختم. دمی دوران اندازه یک قاشق وری سیر ما کر کردم. ریزه قیله کردم. میترنده نکردم. از بعد اینا را میگیرم یک دفعه خوب شور داده. خدم زی مساله شی منیم زی روغن تای روغن را ما زیاد تیز نکردم. هلکه کردم از خاطری که این مساله در نخره. از خاطر ما روغن را تایش کمزور کرده. از بعد یک نصف قاشق مرچ سیاه اینا را انداختم. که انداختم اندازه 2 قاشق وری ما میگیرم سویا سس مینداختم. از بعد یک قاشق کچپ انداختم بلیزی. اگر شما در پیشم کچپ نبود تماتو سس هم انداخته میتونین. ما اینا که انداختم. از بعد شور داده. از بعد اینا که شور داده یک قاشق وری ما پری سس انداختم. اگر شما در پیشم بوده خوب انداختین. اگر نداشتین ضروری نیه. این حال اندازه نصف کوبری ما مینداختم بلیزی آوا که انداختم. این مساله را خوب یک دفعه که قدم زیاد جوش آمده. از بعد ما میگیرم مو گوشتار که سرخ کرده بودم بلیزی مینداختم. از این خاطر ما ایر جوش میدم چرک ما یخ انداخته دم بلیزی مساله. از او خاطر یک دفعه که جوش آمد. از بعد این حالی گوشتار که انداختم. گوشت که مینداختی زیاد ضروری نیه که پخته کنی. چرک اول دفعه مو گوشتار سرخ کده دی. از بعد دیر میگیرم خوب قدم زی مساله اش میکس کده. این حال مساله خد گوشت ما خوب شور داده. سر زیر یک دفعه بند منم برای 5 منت وری چرکی تاکی خوب می طرف تایش فول کم منم. از خاطر زی که انت دم وری دمشنه گوشت هم انت خوب ماشالله میگرنین چی خوب رنگ بدر کده. مزیش هم قسم مزدار بود. هر کس تیست دیدن شیمر خو زیاد مزدد جای دوستا خالی. اگر ویدیو خوشم آمد مهربانی کن لایک کن سابسکرایب کن. قد فیملی خو فرندز خو شیر کن. خداحافظ.